بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث ایمانی و با موضوعات مهمی که به عنوان معجزه برای پیامبر علیه الصلاة و السلام اتفاق افتاده در خدمتان می باشم. معجزات زیادی برای سرور بشریت علیه الصلاة و السلام در طول مدت مبعثش، در طول مدت 23 سال نبوتش برای پیامبر علیه الصلاة و السلام اتفاق افتاده. در نشست‌های گذشته به گوشه‌ای از این نشانه‌های نبوت و از این معجزات اشاراتی داشتیم، از جمله به جابجا شدن درختان و استجابت فرمایش نبوی و همچنین به نطق در آمدن حیوانات و همچنین در مورد سخن گفتن حیوانات و گواهی دادن به رسالت پیامبر علیه الصلاة و السلام و همچنین در مورد به سخن در آمدن اون چوب نخل که به عنوان منبر برای پیامبر علیه الصلاة و السلام درست شده بود. زمانی که پیامبر علیه السلام او را ترک و رها کرد، به گریستن در آمد و همچنین به اون شکایت و شکویه اون حیوانات، از جمله شتری که نزد پیامبر علیه الصلاة و السلام مشرف می شود و از صاحب خودش و از مالک خودش شکایت می کند و همچنین از به نطق در آمدن جماد و نبات و هر موجود دیگری. و در نهایت باز هم یک معجزه دیگری داریم بر این که سنگریزه ها به رسالت پیامبر علیه الصلاة و السلام گواهی میدهند. باز هم روایتی داریم بر این که دلالت بر این دارد، بر این که به همان گونه که دیگر مخلوقات از جمله حیوانات و از جمله درختان و الی آخره به فرمان پیامبر علیه الصلاة و السلام لبیک میگفتند و به رسالت و نبوت پیامبر علیه الصلاة و السلام گواهی میدادند، باز هم در اینجا یک جماد دیگری، یک بی روح و بی جان دیگری هم در واقع به نطق در می آید، سخن می گوید و اینجاست که به نطق در آمدن این سنگریزه ها به عنوان یکی از معجزات پیامبر علیه الصلاة و السلام و به عنوان یکی از نشانه هایی که در نبوت پیامبر علیه السلام ارائه شده ثابت شده است. حدیثی داریم بر این که یک صحابی بزرگوار به نام ابوذر رضی الله عنه روایت میکند. ابوذر یکی از اصحاب رسول الله علیه الصلاة و السلام و رضی الله عنه که مشاهدات عینی خودش، اون چیزی که با بینایی خودش مشاهده نموده، همچون دیگر شاگردان پیامبر علیه الصلاة و السلام برای نسل‌های بعدی مشاهدات عینی خودش بازگو نموده. چگونه این معجزات و چگونه این نشانهای نبوت به ما رسیدند، چگونه امروزه ما در واقع این را قرائت میکنیم، میخوانیم و به اون ایمان میآوریم، برای اینکه بره
حیوانی نزد پیامبر می آمد و ناله و شکوه داشت، حیوانی به نزد پیامبر مشرف می شد و به رسالت او گواهی می داد، درختانی جابجا و منتقل می شدند و امور دیگری و سنگریزه هایی در واقع به سخن در می آیند و تسبیحاتی از اونها صادر می شود. این همه مسائلی که امروزه اونها را می خوانیم، قرائت می کنیم و به اونها ایمان داریم، از یک نسل بسیار معتمد، از یک نسل بسیار با اعتماد و ثقه به مورد اعتماد برای ما رسیده، از یک نسلی که از جانب الله واحد عز و جل و از جانب رسولش علیه الصلاة والسلام مدح و ستایه شدند، نسلی که دروغ نمیگویند، نسلی که در نقل اخبار، در نقل مشاهدات عینی خودشان عادل می باشند، راستگو می باشند. از این رو در نتیجه عادل بودن اونها و در نتیجه صادق بودن اونها الله عز و جل در آیاتی چند در قرآن کریم از اونها به خوبی یاد نموده، از ممیزات اونها، از صفات خوب اونها، از مشخصات اونها مسائلی برای بندگان خودش بیان فرمودند، بر این که ای مردم بدانید که نسلی در عهد پیامبر شما زندگی داشتند، نسلی با پیامبر نشست و برخاست داشتند که از جانب الله واحد عز و جل اختیار شدند. این گونه افراد که در خدمت پیامبر و در خدمت اسلام و در خدمت قرآن و سنت باشند. پس اینجاست که این افراد که به عنوان صحابی معروف می باشند، اینها با پیامبر علیه الصلاة والسلام زندگی داشتند، مدت 23 سال تمام از پیامبر علیه الصلاة والسلام، از راهنمودهای او، از روشنگری های او، از راهنمودهای او، از ارشادات او فیض بردند. هر فرمایشی که پیامبر علیه الصلاة والسلام داشتند اونها حفظ می داشتند، در ذهن خودشان و در قلب خودشان نگه می داشتند و بعد به عنوان یک آموزه و به عنوان یک درس و به عنوان یک امر مفید هر چه که شنیدند در واقع با یکدیگر برای یکدیگر بازگو نمودند، برای یکدیگر بازگو می‌کردند و اصلاح می‌کردند برای یکدیگر. چنانکه یک صحابی یک موردی که مشاهده نموده و یا شنیده دچار فراموشی شده، یک صحابی دیگری اون را یادآوری می‌کند و اینجاست که در مورد یک امری می‌بینیم که تعداد زیادی از شاگردان پیامبر علیه السلام در یک مورد اتفاق نظر دارند و اینجاست که این اتفاق نظر دیگر در مورد اون شک و شبهه‌ای نمیماند. پس اینجاست که این گونه افراد از جمله ابوذر رضی الله عنه که به عنوان صحابه معروف می باشند، تمام مشاهدات عینی خودشان برای امت اسلامی بازگو نمودند. یکی از این موارد این است که ابوذر روایت می کند که من با بینای خودم مشاهده نمودم برای اینکه سنگریزه ها نطق داشتند، سخن می گفتند، سبحان الله می گفتند، ایمانشان به الله واحد عز و جل ابراز داشتند و در واقع
زمانی که میبینیم که یک سنگی تسبیح میگوید، سبحان الله میگوید، الله ذوالجلال خالق و آفریدگار تنزیه و تمجید میکند، این است که به عنوان یکی از معجزات رسول الله علیه السلام عنوان می شود. پس این گونه موارد به عنوان یک امتیاز و به عنوان یک هبه و به عنوان یک مدال برای پیامبر علیه السلام از جانب الله وحده عزوجل بخشیده شده. این یک مدالی است از جانب الله وحده عزوجل برای پیامبرش، به همان گونه که خود پیامبر علیه السلام هدیه بسیار بزرگی است برای کل بشریت. ارسال پیامبر علیه السلام از جانب الله وحده عزوجل برای راهنمایی و هدایت بشریت، این یک هدیه بزرگی است از جانب الله برای عموم بشریت. و اینجاست که از این رو کل بشریت به این مکلف شدند که به این پیامبر، به این فرستاده، به این مبعوث شده ایمان بیاورند. از این رو آیاتی نازل فرمودند: و ما آتاکم الرسول فخذوه و ما نهاکم عنه فانتهوا. اینجاست که پس از ارسال پیامبر علیه السلام و مسلح شدنش به این همه معجزات، الله ذوالجلال امر صادر می‌فرماید که هر چی که پیامبر برای شما به عنوان امر و یا به عنوان نهی به سمع شما برساند، ایمان بیاورید. و ما آتاکم الرسول فخذوه، هر چی که به شما بیاورد اون را با چنگ و دندان سخت بگیرید، با دندانتان سفت و سخت بگیرید. در مورد فرمایشات پیامبرتان افراط نکنید و غافل نباشید. اینجاست که الله ذوالجلال پیامبرش را به معجزات فراوانی از جمله همین روایت که به تسبیح الحصى معروف می باشد مسلح نمودند. و ما آتاکم الرسول فخذوه و ما نهاکم عنه فانتهوا و ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى و ما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات وقتل انقلبتم على أعقابكم. پیامبری که من برای شما فرستادم، این برای راهنمایی و اصلاح و هدایت شماست. و ما محمد الا رسول قد خلت من قبل رسول، این پیامبری که مشاهده میکنید و در میان شماست، قبل از اون هم پیامبرانی برای راهنمایی اقوام ما قبل از شما، اقوام دیگر، ملیت های دیگری هم فرستادم. الان تا زمانی که این پیامبر در میان شما زندگی می کند، به او ایمان بیاورید، او را تصدیق کنید، از فرمایشات او تبعیت و پیروی کنید، از وجود او فیض ببرید، از وجود او برکت حاصل کنید. چرا که وجود پیغمبر من در میان شما برکت می باشد و با وجودش برکت حاصل می شود. افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم. الله ذوالجلال یک خط مشی برای بندگان خودش و برای بشریت ترسیم نمودند، مشخص فرمودند که همین پیامبری که در میان شما زندگی می کند، مدت 23 سال تمام پیغام الهی برای شما رسانده است
روشنگری داشت، اصلاحگری داشت. اون چیزی که نیاز دارید برای سعادت و خوشبختی دنیا و آخرتتان، این پیامبر به شما رسانده است. دین کامل نموده، دیگر چیزی در دین ناقص و کم و کاستی نمانده است. اینجاست که تمام دین، تمام اوامر و نواهی از جانب الله واحد عزوجل صادر شده. الان خطاب الله واحد عزوجل به بشریت این است که همین پیامبر با این همه خصایص و فضایل و با این همه معجزاتی که او را مسلح نموده ایم و این همه نشانه هایی که در نبوت مشاهده می کنید، فردا که از میان شما برود شما از دین بر نگردید. یعنی ایمان شما چنین نباشد که فقط تا زمانی که پیامبر زنده است شما ایمان دارید به الله و رسولش، و فردا که پیامبر از این دنیا برود شما دیگر بازگردید به اون آداب و رسوم غلط ما قبل از اسلام. چنین نیست. چرا که به همان گونه که الله واحد عزوجل پیامبران دیگری ارسال فرمودند و از این دنیا رفتند، باز هم همین پیامبر هم بشر است. همان گونه که برادرانشان از برادران پیامبر از پیامبران گذشته از این دنیا رفتند، این پیامبر هم از این دنیا خواهد رفت. هیچ احدی در این دنیا جاوید نمیماند. اینجاست که الله ذوالجلال چقدر شیوا و زیبا بشریت راهنمایی فرمودند که اگر پیامبر از میان شما برود بدانید که قرآن و سنت در میان شما وجود دارند. قرآن کریم تا روز قیامت تا ابد در میان شماست. سنت صحیح پیامبر علیه الصلاه و السلام باز هم به عنوان یک وحی در کنار قرآن کریم باز هم در میان شما خواهد بود تا روز قیامت. پس اینجاست که با توجه به وجود قرآن کریم و وجود سنت نبوی در میان امت اسلامی علی الخصوص و در میان بشریت علی العموم، این است که همه بشریت مکلف هستند بر این که به این قرآن و به این سنت تصدیق نمایند، ایمان بیاورند و همچنین به کل معجزاتی که برای پیامبر علیه الصلاه و السلام پیش آمده و اتفاق افتاده و به کل نشانه های نبوتی که برای پیامبر علیه الصلاه و السلام در کتب اسلامی ما در شده، قید شده و ضبط شده، این که ایمان آورده شود. با ایمانمان به معجزات پیامبر علیه الصلاه و السلام روز به روز ایمانمان افزایش خواهد یافت. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.